این اولین مقاله سیاسی ارنستو بود. در این مقاله وی یانکی‌های امپریالیست را به خاطر سقوط دولت آربنز متهم کرد و نیاز به مبارزه با آنها نظام گروه سالاری را که حامی آنها بود خاطر نشان ساخت. این مقاله مرحله جدیدی در رشد فکری ارنستو را نشان می‌دهد. وی آگاهی عمیقی از مشکلاتی پیدا کرده بود که در کشورهای آمریکای لاتین که دست نشانده آمریکا بودند و با مداخله مستقیم آمریکا بر سر کار آمده بودند وجود داشت. او برای اولین بار تصمیم جدی گرفت که بر علیه امپریالیسم هر جا که باشد بجنگد. با توجه به این دیدگاه همواره می‌گفت یک مبارزه است و از دورنمایی که در کشورهای آمریکای لاتین می‌دید از مبارزه به صورت صرفاً تئوریک انتقاد می‌کرد و به همین خاطر معتقد بود که مبارزه بر علیه نظام گروه سالاری و یانکی‌ها بایستی